خیلی خوب، با من بیا. قربان لطفا گوش کنید. قربان میخواستم اینو بهتون بگم که توی اون دعوا من هیچ تقصیری نداشتم. رفته بودم دعوای اونا رو حل کنم که منو بازداشت کردن. واقعا وقتی دعوا میکردی گردن کلاف بودی، حالا که اینجایی عذرخواهی میکنی؟ قربان من دعوا نمیکردم، راستشو دارم بهتون میگم. دعوا رو اون شروع کرد، من فقط داشتم جدا میکردم. چرا عجله داری بچه؟ باید حسابی از هر دوتاتون پذیرایی کنی تا بعد از اون پذیرایی دیگه هیچ وقت در آینده به این فکر نیفتی که بخوای با کسی دعوا کنی یا اینکه قلدر بازی در بیاری. قربان راستشو بهتون میگم، لطفا حرفمو گوش کنید. دروغ نمیگم قربان، همش تقصیر اون بود. تو که میگفتی جانانو خیلی دوست داری و مسئولیت محافظتش با توه. عشقت همینقدر بود؟ آدمایی مثل تو عاشقی و بلد نیستن. تو که نمیتونی برای جانان همینقدر درد و تحمل کنی و چطور میخوای ازش محافظت کنی؟ بهتره وقتی آزاد شدی از جانان دور بمونی، فهمیدی؟ خودتو چی فرض کردی؟ مثلا این کارات شجاعته؟ آره؟ اینا عشقه؟ بقیه رو تو دردسر بندازی و خودت راحت بشینی اینجا؟ این عشقه؟ هی! صداتونو بیارید پایین. من به خاطر تو توی این زندانم. خدا بهت عقل داده، اما تو هیچ وقت ازش استفاده نمی کنی چون توی کلتو پر از کاه کردن. میشد کارهای بهتری انجام بدی، اما نه، تو باید دعوا کنی، باید با همه دعوا کنی. توی دانشگاه دعوا میکنی، با صابخونه دعوا میکنی، با عالم و آدم دعوا میکنی. خدا میدونه چی میخواد بشه. جانانه بیچاره حتما الان خیلی وقتی با من حرف میزنی صداتو بیار پایین، فهمیدی؟ بیا عزیزم، بیا داخل. مامان! چی شده؟ چرا داد میزنی؟ پدر جانان و عایشه رو دوباره آورده اینجا، میخوان با ما زندگی کنن؟ اینجان؟ آره، پدرت اینو میخواد.